JBL پارتی باکس 110 قیمتش حدود 17 میلیون تومانه و توان خروجیش 160 وات. ریو پلاس انکر قیمتش حدود 10 میلیون تومانه و توان خروجیش 160 واته. همین سه تا مشخصه یه دلیل خیلی واضحه برای اینکه ما بخوایم ریو پلاس رو بررسی بکنیم ببینیم آیا رقیب پارتی باکس 110 JBL هست با قیمت کمتر یا اینکه نه تو اون کاتگوری قرار نمیگیره و کلا میتونه یه مهمونی یه دور همی کوچیکو برای ما ساپورت بکنه و هندل کنه یا نه. پس این ویدیو رو تا آخر ببینید. هر دو قدرت‌های یکسانی دارن. این 7 میلیون تومان ارزون تره. اصلا توی مقایسه بخوایم قرار بدیم یکم سخت میشه. مطمئنا شاید فکر کنید ارزش خرید این خب میره بالاتر یا از این حرفایی که JBL پول برندشه، اسم برندشه و کلی سوالی که تو ذهن آدم شکل میگیره. جواب همه سوالا بررسی دقیقه این اسپیکره که ببینیم این قدرت، این قیمت و ویژگی هایی که اسپیکر داره تو چه لولیه. ریو پلاس مال سال 2022 و میخوام یه نگاهی به طراحیش بندازیم. البته باید در نظر بگیریم که 2 سال این طراحی قدیمی شده. جنس بدنه و متریال پلاستیکیه. این سمت یه دندونای خیلی ریزی داره، ساوندکور خیلی بزرگ اومده نوشته و جلو هم که توری هستش. این قسمتی که میبینید فلش لایتیه که قراره مثلا مهمونی رو هیجانی بکنه ولی به نظر من یه مقداری چیپ کار شده. یه تیکه پلاستیک خیلی بزرگ برای فلش انقدر بیرون زده خیلی جذاب نیست. تو حالتی که ازش استفاده نمیکنید یا تو طول روز وقتی نورش خاموشه خیلی به نظرم ظاهر جذابی نداره. یه نوار LED خیلی نازکی اطراف اسپیکر طراحی شده که نورپردازی رنگی داشته باشه و البته رنگش هم جذابه. اسپیکر حدود 10 کیلوگرم وزنشه و یه باگ عجیب داره تو طراحی و اونم جاییه که براش دسته گذاشتن. دستش یه جاییه که هیچ جوره نمیشه بلندش کرد. فقط اسپیکر رو از اطراف خودش رو باید بغل کنید مثل نوزاد. این امکانو داره که هم به صورت افقی هم به صورت عمودی ازش استفاده بکنید و در واقع بخوابونیدش و این سیلیکونه که زیرش تعبیه شده به نظرم خیلی نازک و جمع و جوره. اگه یه جایی برید که مثلا استرخه یا یه محیطی که میزی نیست و خیلی صاف نیست شاید احساس کنید که استکاک اینا خیلی مناسب نیست یا خیلی اسپیکر خوب وای نمیسته و نگرانش باشید. میتونست یکم اینا رو بزرگتر و زمختر کار کنه تا اینکه این اسپیکری که برای بیرون و کمپ و اینا هم شاید استفاده بشه یا کنار استرخ و جایی که ممکنه خیس باشه و لیز یکم آدم با خیال راحت تر ازش استفاده کنه. روی اسپیکر یا پنل بالایی هم جنسش سیلیکونه و کلی هم دکمه داریم. کلی دکمه به نظر من 2-3 تاش حداقل زیاده و میتونست این دکمه ها رو با تعداد کمتر بکنه. این دکمه ها شاید تو نگاه اول احساس کنید که قرار کارهای عجیب غریبی واسهتون بکنن ولی کار خاصی انجام نمیدن. فقط دکمه ها تفکیک کار شدن. مثلا شما برای تغییر مود اینجا دکمه مجزا دارید که حالا تو بعضی اسپیکر هست. دکمه بلوتوث رو دوباره جدا دارید. این دوتا رو میتونست با هم ترکیب بکنه. یا یه گردونه خیلی بزرگ اینجا دارید که هم برای ولوم استفاده میشه هم برای تغییر رقص نور و یه دکمه خاموش روشن کردن نور هم جداگونه دارید که باز این دوتا رو میتونه ترکیب کنه همینو فشاری کنه که نور خاموش و روشن بشه. یه دکمه داریم که برای اتصال چند تا اسپیکر به هم دیگه است و یه دونه دکمه بیس اپ که حالا در ادامه بهتون میگم برای اینکه بیسش رو افزایش بدید و یه دونه پیچ تنظیم اکو میکروفون که نشون میده این قابلیت وصل شدن میکروفون هم داره. بریم پشتش رو نگاه بندازیم. غیر از این جای دسته خیلی بد پایینترش یه دونه درپوش داره که این درپوشه رو که باز کنید کلی ورودی و پورت و اینا اینجا هست. هم میتونید آدیو این هم آدیو اوت در واقع فیشاش رو اینجا ببینید که میتونید اینطوری به یه دیوایس دیگه یه اسپیکر دیگه متصلش بکنید. یه پورت یو اس بی دیگه هم داره که فقط به عنوان شارژ ازش میتونید استفاده بکنید. در واقع میتونید گوشی یا تبلتتون رو باهاش شارژ کنید و خب انکر دیگه توی زمینه شارژر یک مقدار جلو حرفه‌ایه. حتی رو این پورت هم IQ گذاشته تا بر اساس اون دیوایسی که بهش متصل میکنید بتونه خروجی یا توان شارژ رو منتقل بکنه. یه پورت میکروفون هم پایین‌ترش هست و در نهایت محل اتصال کابل برق این اسپیکر هم شارژی هم میتونید با برق استفاده بکنین. البته بهترین حالت استفاده اینه که موقعی که دارید ازش استفاده میکنید همزمان توی برق نباشه. یه بدی دیگه که تو طراحی به نظر رسید اینه که اسپیکر رو به صورت افقی فقط به یه جهت میتونید بذارید. الان که من اینوری گذاشتم زیرش هیچ سیلیکونی نیست و در واقع اینوری نباید روی سطحی گذاشته بشه. خب این خیلی بده. من می‌خواستم برای ویدیو این قسمت بالا توضیح بدم و به سمت من باشه اما نمیشد اسپیکر رو به این جهت افقی قرار بدم. دو تا ووفر یکی بالا یکی پایین هر کدوم 5.25 اینچ و دو تا توییتر با حالت اوریب قرار گرفتن. یکی بالا سمت راست یکی پایین سمت چپ.
اینجا تو ویدیو امیدوارم که مشخص بشه که اینا 2 اینچی هن و اینم طراحی درایورهای این اسپیکره. این شد مجموعه طراحی. راستی یه چیز دیگه هم به نظرم اومدی صداش تو میکروفون میفته، از اون کلیداست که حس خوبی بهتون نمیده، احساس میکنید کیفیت خیلی خوبی نداره و خیلی خوب عمل نکنه شاید بعد از یه مدت استفاده. و جزئیات طراحی هم مثلا این درزی که اینجا قرار گرفته خیلی به نظرم درز بزرگی و باید یک کمی با جزئیات و با کیفیت بیشتری روی طراحیش انکر کار میکرده. راجع به باتریش میخوام بهتون بگم که نقطه قوت این اسپیکره 24 ساعت پلی تایم که حتی از JBL پارتی باکس 110 هم جلوتر و قوی تره و نشون میده که از نظر باتری خیلی قوی عمل کرده انکر. باید بهتون بگم که میتونید 2 تا گوشی رو همزمان بهش متصل بکنید و خود اسپیکر هم قابلیت اتصال به بقیه نسل‌های اسپیکر انکر که از پارتیکست پشتیبانی میکنن و دارن. ما حتی با پارتی 2 که نسل جدید پارتیکست روش کار شده تست کردیم و به اونم کانکت شد، پس از این نظر میتونید نگران نباشید. هم با اسپیکرهای ریون نئو مثلا فلیر 2 و دیگه یادم نیست اون نسل پارتیکست خالی میتونید متصلش کنید، هم با نسل‌های جدید مثل ریون نئو 2 پارتی 2 و این جدیدام بهش کانکت میشه. استاندارد IPX4 استاندارد کمیه برای اسپیکری که برای مهمونی و پارتی و بالاخره بیرون و کمپ و اینا ساخته شده. البته از این نظر JBL هم خیلی جلوتر نیست، اونم استاندارد IPX بالایی نداره، ولی در کل این در حد رطوبت یا پاچش آب و یه جورایی وقتای اتفاقی آب ریختن روش شاید بتونه مقاومت داشته باشه و شما در کل باید مراقب باشید که این اتفاق نیفته. خب بریم یه نگاهی هم به اپلیکیشن ساندکور بندازیم و ببینیم که اونجا چه قابلیتایی وجود داره. تو قسمت پارتی تایم شما میتونید تم کلی رقص نور رو انتخاب کنید. 5 تا حالت داره که هر کدوم بزنید تنظیم میشه روی اسپیکر و تو هر حالت هم میتونید که رنگا رو انتخاب بکنید که چه رنگی جزو اون تم پخش بشه و چه رنگی پخش نشه. ولی خیلی متنوع نیست و دیگه کم به نظرم محدود تمای رقص نورش. البته باید در نظر بگیریم که با یه دونه نوار LED نازک خیلی هم دستش باز نبوده که بتونه رقص نورهای مختلفی رو در واقع داشته باشه. تو قسمت پایینیش قسمت ساندکور اکولایزر هست. در واقع شما میتونید از 4-5 تا اکولایزر دیفالتی که اینجا وجود داره استفاده بکنید یا نه اصلا اینا رو ولش کنید یه اکولایزر کاستوم و شخصی سازی شده برای خودتون بسازید. آخرین آپشنی که تو این صفحه وجود داره به صفحه همون دکمه‌ای که از رو هم وجود داره میتونید خاموش روشن بکنید که تاثیرش خیلی زیاد هم نیست. از تو اپلیکیشن هم میتونید این کار کنید. صفحه رو میکشید به سمت چپ میره تو قسمت بلایند دیجی و اینجا گوشیتون رو باید بچرخونید و به صورت افقی قرار بگیرید. اینجا شما هر کاری که توی اینجا دارید با این صفحه انجام میدید اینجا داره اعمال میشه و همینطور یه سری افکت اینطوری داره که میتونید برای هیجان دادن به مهمونی یا به موزیک استفاده بکنید. برمیگردیم صفحه اصلی، این بار به سمت راست میکشیم و میریم توی این مود بازی جرأت و حقیقت که گردونه میچرخه به سمت یه بازیکن وای میسه با یه تم رقص نور و موزیک این کار انجام میده و یه کمی باحال‌تر میتونید این بازی رو بکنید. حالا برمیگردیم تو صفحه اصلی و توی تنظیمات هم یه نگاهی میندازیم. توی قسمت شما ساوند سورس رو دارید که میتونید در واقع ورودی رو تغییر بدید. اگه USB کابل AUX یا بلوتوث هست میتونید از اینجا تغییر بدید و میتونید که اگه آپدیت داشت آپدیت فریمور رو بزنید تا آپدیت بشه که حتما این کارو بکنید. یه اتو پاور آف هم داره که تنظیم کنید بعد از چه مدتی وقتی بهش وصل نیستید یا پلی نمیکنه خاموش بشه که باتریش هدر نره. در کل اپلیکیشن متوسطی، ویژگی محدودی داره و به نظرم تو حالت اکولایزر و تو حالت رقص نور تعداد حالتایی که در دسترس شماست برای انتخاب کمه. ولی بزرگترین مشکلش اینا نیست، بزرگترین مشکلش اتصالی که گاهن بدون هیچ دلیلی میبینی که وصل نیست و تو میخوای مثلا رقص نور رو تغییر بدی ولی این دیگه دیسکانکت شده، دوباره از اول بلوتوث رو خاموش روشن کنی، اپلیکیشن رو ببندی باز کنی تا شاید اینا وصل بشه. رسیدیم به مهمترین بخشی که باید خیلی دقیق بررسی کنیم اسپیکر رو و اونم کیفیت پخش اسپیکر.
شما با این اسپیکر هر چقدر پلی تایمش بالا باشه، هر چقدر قابلیت داشته باشه یا هر ویژگی خاصی داشته باشه، در نهایت قرار موزیک گوش بدی و از اون موزیک لذت ببری. پس مهمه که با چه ولومی، با چه جزئیات و تفکیکی و با چه نرمی این صدا رو برای تو پخش میکنه و در نهایت تو آهنگایی که صدای وکال هست چطوری میتونی صدای خواننده و صدای سازها و نوت‌های مختلف رو با جزئیات بشنوی. که متاسفانه از این نظر به نظرم خیلی عملکرد خوبی نداره، با توجه به اسم انکر و با توجه به بازه قیمت 10 میلیون تومانی خودش. یک کمی دیستورشن یا عدم تفکیک سازها و نوت‌های مختلف رو احساس میکنید. تو اوج آهنگ وقتی که صدای خواننده خیلی بلنده اصلا تفکیک به هم میریزه و شما احساس میکنید که نمیتونی حتی کلماتو درست متوجه بشید. چون یکی دو جا با اسپیکر پارتی باکس 110 هم بررسیش کرده بودیم، باید بگم واقعا از نظر تفکیک صدا از JBL خیلی عقب تره. اما ولوم خوبی داره، ولوم مناسبی داره و تقریبا به 160 وات میاد این قدرت و ولومی که داره. و باید بگم که اگه طرفدار این هستید که بیس خیلی بکوب باشه و هیجانی و در واقع اون کوبیدن بیس رو دوست دارید، این کار هم انجام میده. اما جالبه که یه اتفاق دیگه نمیفته تو بیس. یه دکمه داره که وقتی میزنید بیس ها باید اتفاق میفته و بیس یه کمی قوی تر بشه. این اختلافش خیلی کم، من احساس میکردم که کمی بیشتر باشه. اولا توی اسپیکر JBL ما مثلا 2 لول بیس آپ داریم، اینجا فقط 1 لول بیس آپ داریم و این لول هم خیلی با جزئیات کمی میاد بیس رو افزایش میده که به نظرم میتونست این قابلیت رو یا نذاره یا حالا که گذاشته یه کمی قوی تر میکرد بیس رو وقتی که این دکمه رو میزنیم و بیس آپ روشن میشه. تو جمع‌بندی هیلاتلی باید خیلی خلاصه و مختصر بهتون بگم که اگه تو رنج زیر 10 میلیون تومان یه اسپیکر میخواید که قدرت خوبی داشته باشه، بتونید هم کنید، باتری مناسبی داشته باشه و پورت میکروفون هم براتون مهمه و یه رقص نور جزئی، میتونید این اسپیکر رو تهیه کنید و به عنوان یه اسپیکر کاربردی با ارزش خرید مناسب ازش استفاده کنید. اما اگه براتون کیفیت مهمه، چه کیفیت ساخت، کیفیت نورپردازی و از همه مهمتر کیفیت پخش صدا و حاضرید که کمی بیشتر هزینه کنید، مطمئنا این حذف میشه از گزینه‌های شما و شما باید برید سراغ برندی مثل JBL که کیفیت بهتری ارائه میده. البته که گرونتره، ولی اون مقداری که هزینه بیشتر میکنید واقعا توی تجربه شنیدن شما تاثیرگذاره و مطمئن باشید که موسیقی و موزیک رو یه جور دیگه باهاش حس میکنید. این بود ویدیو بررسی اسپیکر ریو پلاس انکر و به خاطر اینکه خیلی ازمون تو دایرکت و کامنت مقایسه این و JBL پارتی باکس 110 پرسیده بودید، سعی کردم که حین ویدیو یه سری مقایسه های کوچیکی هم انجام بدم. امیدوارم این راهنمای خرید به دردتون خورده باشه و در نهایت باعث بشه که شما هم به هیلاتلیا اضافه بشید. دمتون گرم، دوستتون داریم.